در شهر ترسونزاده بر رشد ساحه کشاورزی اهمیت مخصوص ظاهر می‌گردد. سال تا سال وسیع گشتن میدان باغ و تاکزار، کشت زراعت‌های تجربوی، استحصال و زیاد نمودن تخمی‌های بلندصفت و پرورش نیال‌های آرایشی و میوه‌دهنده بر رشد ساحه مساعدت می‌نماید. با نامساعد آمدن فصل زمستان و کمبارش شدن هوا در مملکت، تمام خواجگی‌های باغپروری در زمین‌های یخاب می‌مانند تا که در این شب و روز با نگهداری نمی زمین مساعدت نماید. باید گفت که برای باصفت به انجام رساندن یخابمانی در تمام خواجگی‌های خرد و میانه ستاد مخصوص تشکیل کرده شده است که کار کشاورزان همیشه تحت نظارت قرار دارد. در جمعیت دهات نوآباد همگی 327 خواجگی دهقانی به قید گرفته شده است که از آن 131 هکتارش باغ‌ها میباشند. شغل اساسی جمعیت دهات نوآباد به همین دهقانی وابسته بوده که از نامساعد آمدن باد و هوا برای گرفتن حاصل دلخواه خود مردم از با یخابمانی مشغول میباشند که حاصل دلخواه خود را به دست آورند. کشاورزان خواجگی‌های خرد و میانه شهر ترسونزاده تمام سعی و کوشش خود را برای بلند برداشتن حاصلناکی زراعت‌ها و رشد ساحه روانه نمودند. امروز دهقانان خواجگی‌های باغپروری باغ‌های میوه‌دهنده را برای موسم امساله آماده می‌نمایند. زیر درختان نرم کرده شده برش نوده‌های آن متشکلانه جریان دارد. باغپروران میگویند که در حالت نگاهبین درست درختان باغداری هم ساحه سردرآمد به حساب می‌رود. آمدن باد هوا همین سال گرم شد، چه خیلی که حاصل خیلی نبود. من برای همین گرم شدن آب هوا ما آب میمانیم که یخاب میمانیم که همین زمین نم شود، درخت‌ها بر وقت بدور نشوند. خود اکنون من در باغ ابریزی کرده ایستادیم که میوه‌های خشک شود، میوه کلان کلان میشود. میوه‌های من است آلو، پبیدا آلو میگن نامش، سیب زرد هست، سیب سرخ، سمیرینکا، گیلاس مایس که هست، انجیر شفتالی هست، خیلی میوه‌های خشک هست. با دستور سفارش پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با مقصد استفاده ثمراناکی آب و زمین با جلب نمایندگان وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان و عالمان اکادمی علم‌های کشاورزی گروه‌های مخصوص کاری تأسیس داشته است که متخصصان به شهر و ناحیه‌های مملکت سفر کرده عاید طرز درست یخابمانی زمین، کارکرد باغ‌ها به دهقانان مصلحت‌های مفید می‌دهند.